درود به همه دوستان عزیزم. فتانه هستم، به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع استوانه‌ای شیاردار هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شمع استوانه‌ای شیاردار این قالب سیلیکونیش هست که از هر دو طرف این برش خورده. قبل از اینکه پارافین رو داخل این قالبمون بریزیم حتما باید قالبتون رو تمیز کنید. یعنی اول بشورید، پاک کنید، قطرات آب داخل این شیارش نباشه و بعد با پارافین مایع و دستمال کاغذی داخلش رو تمیز کنید. من میخوام صورتی کم رنگ درست کنم. پس این صورتی و سفید، مقدار سفید بیشتری میریزم داخل پارافین ذوب شدن و یه قطره صورتی میریزم. رنگ کرم هم میتونین درست کنین که اون وقت باید سفید بریزید و بعد یه قطره قهوه‌ای داخلش میریزید. اسانس ارکیده هست، گل ارکیده، و اینم اسانس قهوه. فقط دقت کنید اسانس هایی که استفاده میکنید از این جای خوب معتبر بخرید که خوب کاملا داخل پارافین ذوب شدهتون حل بشه. پارافینی که امروز میخوام استفاده کنم خوب نگاه کنید، گرانول موم عسل هست. میزان چربی که داخل این پارافین هست کاملا طبیعیه. طریق بنماری ذوب میشه. بسیار مناسب برای قالب‌های سیلیکونی هست. یک دست و براق در میاد بدون حفره و بدون سفیدک. برای این قالب که تقریبا قالب بزرگی هست و یه مقدارم که از نظر قطرش هم که زیاده، از فتیله 26 نخه استفاده میکنیم. اگه احیانا فتیله 26 نخ نداشتین میتونین همون 12 نخو که دارین اونو پارافین بزنین و بعد به صورت مارپیچ دلاش کنیم و پیچ بدین و ازش استفاده کنیم. فتیله که همجور که نگاه میکنین پارافین نداره. من وقتی که این پارافین رو ذوب کردم اون وقت این نخو میندازم داخل اون، حدود چند دقیقه بمونه که کاملا پارافین داخل نخهای این فتیله بره، بعد درش میارم و آماده سازی میکنم برای داخل این قالب. حالا میزانی که میخواین این پارافین در واقع گرانول موم عسل رو میخواین ذوبش کنین چیزی در حدود 150 گرم میریزین داخل یه ظرفی و میذارین رو وزنش میکنین و میذارین به طریق بنماری که ذوب بشه. دوستان تا اون گرانول موم عسل ذوب بشه من یه چند تا نکته در مورد همین قالب‌های سیلیکونی و طریقه درست کردنش هم داخل این قالب‌ها براتون بگم. یکی این که زمانی که شما میخواین از قالب سیلیکونی استفاده کنین حتما از رنگ مایع استفاده کنین. یعنی وقتی که پارافینتون ذوب شد رنگ رو داخلش بریزید و بذارید کاملا حل بشه. رنگ‌های جامد حلال خوبی نیستن، یعنی خوب حل نمیشن داخل پارافین و این یه چیزای ریز از خود همون رنگ در ته پارافین ذوب شده باقی میمونه که بعد ما فکر میکنیم که اون رنگ حل شده، ولی وقتی داخل قالب میریزیم و وقتی شمعمون خوش شد در میاریم میبینیم یه نقطه های ریزی از اون رنگ داخل اون، یعنی رو سطح شمعمون قرار داره. نکته بعدی این هستش که شما میتونین حتما از پارافینای دیگه هم استفاده کنین. یعنی اینکه نیستش که فقط از پارافینای گیاهی استفاده کنین، میتونین از پارافین 3% یا 1% سنگینم برای درست کردن این شمع‌ها داخل این قالب‌های سیلیکونی استفاده کنین. نکته بعدی این هستش که وقتی که میخواین پارافین ذوب شده رو داخل این قالب بریزید گفتم که با پارافین مایع و دستمال کاغذی خوب تمیز کنید. خب وقتی شما پارافین مایع رو به دستمال کاغذی میزنین و این داخلش یه مقدار چون شیار داره پاک کردنش یکم سخته و ممکنه اون پرتای دستمال کاغذی به این قالبتون بچسبه و داخل شیار بره و متوجه نشید که این پرزا داخلشه. وقتی که پارافین ذوب شده داخلش میریزین و شمعتون رو میخواین خارج کنین و از خوش شدن میبینین روی سطح شمعتون یه چیزای ریزی چسبیده. پس بنابراین میتونین وقتی که اینو شستین و تمیز کردین یا از پد استفاده کنین، پدای آرایشی استفاده کنین که اونا پرز نداره و تیکه تیکه نمیشه، یا اینکه همینطور بزنین به دستتون. نگاه کنید میتونین کاملا رو سطح اینو
به این صورت بکشین داخل قالبتون و خوب تمیزش کنین. فقط میزانی که میزنین به این قسمت انگشتاتون یه مقدار کم باشه، زیاد نباشه که داخل شیار پارافین مایع قرار نگیره. اگه خوب نگاه کنین الان یه نقطه ریزی اینجا هست که منو با دستم برمیدارم. اینا رو دستمال کاغذی هیچ وقت نمیتونه در بیاره. و نکته آخر این هستش که دوستان از اسانس های استفاده کنین که این اسانس کاملا داخل پارافین های ذوب شدهتون حل بشه. یعنی زمانی که پارافین روی گاز هست و وقتی که ذوب شد حرارت یه مقدار کم میکنیم، مثلا اگر گازهای المنتی باشه از درجه 4-5 میاریم به 2 و اگر روی گاز آشپزی باشه میتونین حالت متوسط رو کم نگه دارین و پارافین رو بر نداریم بیاریم بیرون، اسانس رو داخلش بریزیم و مرتب هم بزنیم. یعنی وقتی شما رنگ رو بهش اضافه کردین همون موقع میتونین اسانس رو بهش اضافه کنین و خوب همش بزنین. بعضی از اسانس ها وقتی که داخل پارافین ذوب شده میریزیم میاد رو سطح پارافین میمونه. اونا اسانس های خوبی نیستن و اصلا داخل پارافین حل نمیشن و وقتی که داخل قالب میریزین شمعتون خشک میشه، میاریم بیرون، حفره های ریزی روی سطح شمعتون ایجاد میشه و اونا همین اسانس هستن. خب این داخل این ظرف که پارافین ذوب شده، من میخوام رنگ رو بهتون یاد بدم که چجوری رنگ صورتی درست میکنیم. صورتی چون میخوام خیلی کم رنگ باشه، حدود 1 قطره. اگه میتونید دوست دارین میتونید از قطره چکان هم استفاده کنید. من دوباره نمیذارم داخل همون آب ظرفی که داخلش آب هست و بعدم سفید اضافه میکنم. الان که این رنگ رو من درست کردم، زمانی هست که میتونم اسانسم بهش اضافه کنم. حدود 5 قطره بهش اسانس اضافه میکنم و بعد دوباره میذارم داخل همون ظرف آب جوش با حرارت متوسط که کاملا این اسانس داخل این پارافین حل بشه. وقتی که پارافین ذوب شد، این فتیله رو داخل پارافین ذوب شده گذاشتم، حدود 5 دقیقه گذاشتم بمونه که کاملا پارافین داخل این نخهای فتیله بره. بعد آوردم بیرون و حالا از این سوزن ردش میکنم. قسمت داخل قالب، قسمت وسطش رو در نظر بگیرید و این سوزن رو از قسمت وسط رد کنید. اینو بکشید بیارید بیرون. از سوزن خارج کنید اینو. خب. چون الان اون پارافینم آماده است، میخوام بریزم داخل این قالب. دو طرفی که باز هست با چسب برق، از چسب نواری هم میتونین استفاده کنین، چسب پن هم میتونین، ولی چسب برق خیلی راحت و بهتر میچسبه، سر نمیخوره. فقط زمانی که میخواین چسب بزنین مراقب باشید که این قسمتی که بازه تمیز رو هم بمونه، یعنی پس و پیش نباشه، عقب جلو نباشه. خوب به هم مماس نگه داریم و بعد چسب رو بزن. قبل از اینکه پارافین ذوب شده رو داخلش بریزم، اینو خوب با سشوار اول گرمش کرده بودم، بعد اینو فیکسش کردم با چسب برق و حالا این آماده است. فقط دوستان در نظر داشته باشید که این گرانول موم عسل خیلی زود میبنده، یعنی زود خشک میشه. بازه زمانی که برای اون پارافینا بودش حدود 6 ساعت، این دقیقا نصف همونه، این حدود 2-3 ساعت کاملا داخل قالب سیلیکونی خشک میشه. خب حالا یه مقدار اینو میریزم داخلش و یه دورانی تکونی بهش میدم، میچرخونم و مرحله به مرحله این کار رو انجام بدین. چند تا تکون بهش بدین و تا پایان اینو میریزیم. قسمت بالای این قالب هم با نگهدارنده خوب فیکسش میکنیم.
خب من اینو 3 ساعت گذاشتم کاملا خوش شد. اگه خوب نگاه کنین اصلا گودم نمیره که گودگیری انجام بشه. گرانول موم عسل گود نمیشه. حالا من اضافه فتیله رو بریدم با قیچی. حالا چسب برق رو برمیدارم. حالا این شمعونو در میارم. اینم از شمع شیاردار. دوستان عزیز، آموزش امروز شمع استوانه‌ای شیاردار هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.